بالاخره ازمیر بهتره یا استانبول؟ برای سفر یا مهاجرت کدومش بهتره از نظر امکانات تفریحی و رفاهی؟ هزینه زندگی تو هر کدوم به چه شکله؟ اگه تا الان منو سابسکرایب نکردی سابسکرایب کن، لایک کن و بشینه تا آخر ویدیو رو تماشا کن. قبل از اینکه این ویدیو رو ببینی یه ویدیو در مورد ازمیر ساختم که راجع به همه جزئیاتش توضیح دادم، از آب و هوا و زلزله بگیر تا مکان‌های تفریحیش. میتونی اول بری اونو ببینی، بعد بیای این ویدیو رو تا آخر تماشا کنی که بتونی مقایسه بهتری داشته باشی. اولین موردی که میخوام بررسی کنم در مورد ترافیکه. خب میدونید که استانبول یه شهر بسیار پر جمعیتیه، مثلا فرض کنید مثل تهران، ولی ازمیر خب درسته مساحت بزرگتری نسبت به استانبول داره ولی از نظر جمعیتی خیلی کم داره، حدوداً 4.5 میلیون جمعیت داره که با همین تفاصیل بخوای بررسی کنی ترافیک توی ازمیر خب کمتره، ولی خب ترافیک کم یا زیاد دلیل بر این نمیشه که بگی یه شهر مناسب زندگی هست یا نیست، چون میشه قشنگ بگی استانبول مثل تهرانه، ازمیر مثل شیرازه. قطعا شیراز ترافیکش کم داره ولی خب مزایا و معایب خودش هم داره. ازمیر و استانبول هم همینطورن، خیلی بستگی به مدل زندگیشون، شرایطشون، با اون سطح ترافیکی که توی استانبول هست مشکل ندارن، اما خب ازمیر به واسطه اینکه اون جمعیت رو نداره خب ترافیکش کمتره، خب شما تایم بیشتری میتونید سیو کنید، خانه‌ها آرامش بیشتری هم دارید وقتی میخواین یه جایی به جای دیگه برید. خب موضوع ترافیک زیاد واسه کسایی که حالا میخوان سفر کنن به استانبول یا ازمیر زیاد مطرح نیست، یعنی شاید جزو موردای آخری باشه که کسی بخواد بهش فکر کنه، ولی خب در کنار این قضیه موضوع حمل و نقل رو الان میخوام بررسی کنم. ببینید هر دو سطح بالایی دارن توی حمل و نقل، یعنی به هیچ عنوان شما مشکل نمیخورید، ولی خب یه نکته‌ای وجود داره واسه کسایی که میخوان ازمیر یا استانبول رو انتخاب کنن برای زندگی. درست از نظر حمل و نقلی خب شرایط واسه هر دو فراهمه، یعنی انقدر تنوع زیاده، انقدر دسترسی بالاست، شما به هر نقطه‌ای از استانبول یا ازمیر بخواید برید به راحتی میتونید از حمل و نقل عمومی استفاده کنید، چه فرودگاه چه شهرهای اطراف، حتی توی ازمیر به خیلی جاها راحت دسترسی دارید. ولی این نکته رو باید در نظر بگیرید، به واسطه ترافیکی که داره شما مثلا از یه نقطه به یه نقطه دیگه که بخواید برین، با اینکه وسیله حمل و نقل عمومی داره ولی توی استانبول باید 2 ساعت زمان براش بذارید، ولی مثلا توی ازمیر باید 40 دقیقه زمان براش بذارید. این تفاوتیه که ایجاد میکنه، هم از نظر هزینه یه جورایی شما پول سیو میکنید، هم از نظر تایمی. از نظر تایمی که گفتم، از نظر هزینه هم اینطوریه که مثلا ازمیر شما یه بار که کارت میزنید تا 1.5 ساعت آینده 2 بار دیگه هم میتونید رایگان کارت بزنید با همون کارتی که اول زدید پول ازتون کم کرده، اما استانبول اینطوری نیستش و به واسطه ترافیکی که داره شما از یه نقطه تا یه نقطه دیگه و فاصله ها دورن از هم دیگه، یه نقطه تا یه نقطه دیگه توی ازمیر بخواید برید شاید مثلا نهایت مجبور بشید 3 بار کارت بزنید، یعنی با 3 تا خط عوض کردن، مثلا با مترو بیان یه نقطه، بعد اتوبوس عوض کنید، بعد دوباره یه اتوبوس دیگه، یعنی این حد اکثرشه. اکثر مواقع شما با دو تا تغییر نقطه میتونید که به اون محلتون برسید، اما توی استانبول اینجوری نیست، شما حداقل 3 بار باید واسه اینکه به یه نقطه بخواید برید یه نقطه دیگه اتوبوس عوض کنید، مترو عوض کنید، پس این باعث میشه که شما خیلی هزینه بیشتری پرداخت کنید. از نظر امکانات تفریحی و رفاهی خب قطعا استانبول با ازمیر قابل مقایسه نیست، چون خب استانبول یه جای توریستی خیلی بزرگه، جمعیت بیشتری داره، پس قطعا امکانات تفریحی رفاهیش هم بیشتره، ولی خب ازمیر هم پاساژهای خیلی خوبی داره. یه ازمیر به این معروفه که تابستونا خیلی فستیوالای خفن برگزار میشه، یعنی اصلا کلا یه شهریه که تابستوناش معروفه، خیلی از تابستونا میان که هم از شرایط ساحلیش استفاده کنن، چون هم شمال ازمیر هم جنوب هم غرب ازمیر ساحل داره، بعد اطراف ازمیر شهر ساحلی خیلی قشنگی داره مثل چشمه آلاچاتی، بودروم، کوشاداسی که خیلی از سلبریتی آدمای معروف اینجاها ویلا دارن، یعنی جزو جاهاییه که
خیلی معروفه از نظر اینکه شما میتونید خیلی تفریح کنید، تفریح‌های ساحلی داشته باشید، آرامش داشته باشید و اصلا فازش کلا فرق کنه. فستیوال‌های خیلی باحالی داره، فستیوال رنگ داره، قهوه، شکلات، آبجو که تو تابستون برگزار میشه. ولی خب استانبول قطعا از این بابت شما دسترسی بیشتری دارید، مثلا خب تعداد پاساژها خیلی بیشتره، تعداد مکان‌های تفریح بیشتره. حالا شما دیگه باید خودتون در نظر بگیرید که کدومو ترجیح بدید. به واسطه اینکه امکانات تفریح یعنی شرایط تفریح بیشتره، جمعیت هم بیشتره، خب کار توی استانبول هم بیشتره. اما اینجا شما باید یه نکته رو در نظر بگیرید. اگه تا اینجا اومدین لایک کن، سابسکرایب کن، چون باعث میشه من خیلی خوشحال بشم و بتونم ویدیوی بیشتری آپلود کنم. حتما زنگوله رو روشن کن. حالا با اینکه کسب و کار توی استانبول بیشتره و ازمیر کمتره، ولی اینجا یه نکته‌ای هست. ببینید اینجا سالانه خب یه حقوق بیسی اجرت اسکری خودشون میگن یا حقوق کارگری مشخص میکنن که این حقوق خیلی از آدما میگیرن. مثلا گارسونا، خیلی از فروشنده، خیلی کسایی که توی فروشگاه ها، یعنی منشیا، این حقوقی که خیلی دریافت میکنن. خب این حقوق وقتی اعلام میشه شهر به شهر که متفاوت نیست. خب مثلا امسال شده 17,000 لیر، این 17,000 لیر واسه ازمیر نیست که واسه کل ترکیه است. خب مثلا ممکنه الان یه گارسون توی ازمیر 17,000 لیر بگیره، توی استانبول هم 17,000 لیر بگیره، ولی با این تفاوت که هزینه زندگی توی استانبول قطعا بیشتر از ازمیره و این خیلی نکته مهمیه که الان توی استانبول خیلی کار بیشتر از ازمیره، ولی خیلی دیگه یه جوری شده که حاضر نیستن برن کار بکنن چون براشون نمیصرفه، چون حمل و نقل زیاده، حمل و نقل عمومی زیاده. مثلا من خودم تقریبا 3 هفته پیش من و آرمین رفته بودیم استانبول، تازه ما کار داشتیم اونجا، امتحان میخواستم بدم و ما اصلا به یه هدف گشت و گذار نرفته بودیم، جامون مشخص بود کجا میخوایم بریم کجا میخوایم نریم، یه روزه بود و ما همش داشتیم کارتمون رو شارژ میکردیم، یه سری داشتیم پول حمل و نقل میدادیم، تاکسی هم که دیگه سرسام آوره. پس تا اینجا میتونم بگم استانبول اماکن تفریحی بیشتری داره نسبت به ازمیر، کسب و کارش، شرایط کسب و کار بیشتره، شرایط درآمدی بیشتره، اما هزینه زندگی به مراتب توی استانبول بیشتر از ازمیره. خب هزینه زندگی عمده ترینش میشه اجاره خونه. خب اجاره خونه توی استانبول بیشتره، ولی توی ازمیر هم الان توی این 1-2 سال اخیر که خیلی هزینه ملک اینجا زیاد شده، چه خرید چه اجاره، یعنی الان تقریبا اجاره زیر ماهی 15,000 لیر دیگه توی ازمیر پیدا نمیشه. همین یه هفته پیشم که الان ماه آگستیم، یه هفته پیشم دولت اعلام کرد که اجاره ها قبلا 25% اضافه میشد، ولی الان صاحب ملک تا 65%، 65-66% میتونن اجاره ها رو اضافه کنن که اینم با ماه به ماه نسبت به تورم کشور تغییر میکنه. از نظر آب و هوایی بخوام بررسی کنم، توی اون ویدیویی که در مورد ازمیر گرفتم کامل توضیح دادم ازمیر آب و هواش چطوریه، ولی الان که بخوام یه جزئیاتی بگم، توی ازمیر گرما و سرماش طولانی نیست. خب مثلا خیلی زود تموم میشه و به واسطه اینکه اینجا یه هوای بادی داره، ساحلی بادی داره مثل منجیله، نه گرماش اونقدر اذیت میکنه نه سرماش اونقدر اذیت میکنه. نمیگم سخت نیست، هست، ولی تایمش طولانی نیست. اکثر سال هوا خنک و نسیم طوری میاد. اما استانبول خب سرمای خیلی طولانی تری داره، برف داره که ممکنه بعضیا رو اذیت کنه بعضیا نه، اما بیشتر هوای استانبول رو به این میشناسن که سرماهاش طولانیه. اینم از تفاوت آب و هوایی، یعنی کلا آب و هوا به نظرم خیلی موضوع مهمیه. یعنی من قبل از اینکه می‌خواستیم بیایم ازمیر من فکر نمی‌کردم آب و هوا انقدر تاثیر داشته باشه، ولی اینجا وقتی زمستون میشه خب اینجا خیلی بارون داره دیگه، یهو مثلا یه هفته 9-8 روز 9 روز پشت هم بارون میزنه، بعد از اون دیگه آدم کلافه میشه. ولی خب چون اینجا روزای بیشتری از سال هواش خیلی بهتر، اونقدر به چشم نمیاد. داشتم پیش خودم فکر می‌کردم مثلا کسایی که میگن
بعضی کشورها 6 ماه سال شبه، بعد خورشید ندارن، یه جایی مثل سوئد واقعا اذیت میشن نمیشن. چطوریه؟ شما اگه تجربه زندگی تو کشور دیگه دارید، از نظر آب و هوایی بیاین تجربتون رو بنویسید. یا مثلا تورنتو که یهو میشه -40 آزاردهنده هست نیست، یا مثلا اونقدر اون کشور زیرساخت داره که اصلا آدم متوجه اون حد از سرما نمیشه. پس آب و هوا جزو چیزاییه که به نظر من وقتی میخواین به اون کشور مهاجرت کنید، به نظرم حتما باید چکش کنید. حالا ناگفته نماند برای کسایی که میخوان سفر کنن به ازمیر، اگه اهل شنا و تفریحات ساحلی نیستن، پیشنهاد من اواخر فروردین و اواخر اردیبهشته، چون اواخر فروردین و اواخر اردیبهشت هوا نه سرد نه گرمه و شما کامل راحت میتونید بیرون باشید، اذیتتون نمیکنه. ولی اگه توی تیر و مرداد میایین به حدی هوا گرمه که اصلا تحمل هوا خیلی سخت میشه و اینا خیلی شرجیه. چیز دیگه که می‌خواستم راجبش حرف بزنم مردمای ازمیر و استانبولن. خب استانبول به واسطه اینکه توریستیه، شما توی خیابون انقدر که آدمایی میبینید که توریستن و خارجن، یعنی صدای عرب و ایرانی و کشورهای دیگه میشنوید، زیاد صدای ترکیا رو نمیشنوید. یعنی تو خیابون استانبول میری، اونایی هم که ترکن دارن سعی میکنن با زبان انگلیسی با شما ارتباط بگیرن. به همین دلیل خب شما قشر وسیع متفاوتی از آدما میبینید. واسه همین خب برخورد ترکای استانبول به مراتب ممکنه که متفاوت تر باشه با ازمیر، چون ازمیر یه جای توریستی نیستش. کسایی هم که میان توریست، الان تو این 2-3 سال اخیره که خیلی زیاد ایرانی میاد اینجا سفر کنه، اونم اکثرا میرن کوشاداسی، یه روز میان ازمیر رو میچرخن، زیاد شناخت ندارن. به همین واسطه مردم ازمیر واقعا خونگرمن و واقعا رابطه خوبی با خارجی‌ها دارن، مخصوصا ایرانی‌ها. یعنی من به شخصه نمیگم برخورد بد نداشتم، ولی به برخوردی که چون خارجی هم بگم با من بد برخورد کردن اصلا اونطوری نموده و واقعا ازشون خوبی زیاد دیدم. و اینم بگم ناگفته نماند، رفتارشون هم فرق داره. مثلا میگم ما رفته بودیم استانبول، اصلا چون میگم که توریستی بزرگه، اصلا شما اون گرما رو حس نمی‌کنید، ولی توی ازمیر اصلا اینطوری نیست. مردم به هم لبخند میزنن، خیلی راحت باهات معاشرت میکنن تا ببینن خارجی مثلا باهات میخوان سعی کنن ارتباط بگیرن. مثلا یا تو خیابون میبینن تو اینا، خیلی مثلا اگه تو ایستگاه اتوبوس نشسته باشی یا مثلا داری از فروشنده یه چیزی میخری اینا، خیلی راحت مثلا میگه چقدر مدل موهات قشنگه، مثلا چقدر بلوزت قشنگه، یا مثلا توی محل کار اگه مثلا یه استایل جدیدی داشته باشی، کلی همه میان ازت تعریف میکنن، با کلی نکته‌های خوب میگن، یعنی انرژی خیلی مثبتی میگیری. بعد من فکر میکنم خب مثلا اینجا جنوبه، یه حالت جنوبی طوری هم دارن دیگه، اینکه خونگرمن. مثلا ما داشتیم میرفتیم گرجستان، راستی اگه بلاگ گرجستان ما رو ندیدید ببینید، چون ما از ترکیه زمینی به گرجستان سفر کردیم و توی اتوبوسمون از ازمیر رفتیم، ولی خب آدمای متفاوتی اونجا بودن. دقیقاً کسی که صندلی کنار ما نشسته بود انقدر با ما گرم گرفته بود و صحبت میکرد که ما مطمئن شدیم اون آدم ازمیریه. بعد اومدش، بعد کلی که حرف زدیم گفت آره من ازمیریم. بعد ما دقیقاً توی باتومی که بودیم نشسته منتظر اتوبوسمون، دم یه ایستگاه ترک بودیم، یارو اومد با ما ترکی حرف زد و فلان و اینا. گفت شما از کجا اومدید؟ یعنی گفتیم ما از ازمیر. گفت منم ازمیری. یعنی یه ازمیری میاد اینطوری با شما راحت ارتباط میگیره و اینا. بعد از نظر استایلی هم خب متفاوتن. ازمیر من فکر میکنم دلیلش اینه به واسطه اینکه نزدیک یونانه، استایلشون اینا یکم بیشتر اروپایی طورتره تا اینکه حالا یعنی تفاوت رو احساس میکنید وقتی تو ازمیرید یا توی استانبول، آنکارا یا حتی شهرهای دیگه ترکیه. پس از نظر خصوصیات اخلاقی مردمای استانبول و ازمیر هم متفاوتن و من فکر میکنم این مهمترین نکته برای یه خارجی میتونه باشه که یه جا رو انتخاب کنه واسه اینکه توی اونجا زندگی کنه یا نکنه.
راستی اگه تا اینجای ویدیو اومدی لایک کن، سابسکرایب کن، زنگولارم روشن کن، چون باعث میشه به من انگیزه بده. خب بریم سراغ اون 3 نکته‌ای که شاید باعث بشه تو تصمیم گیری شما تاثیر داشته باشه که ازمیر رو انتخاب کنید برای زندگی یا استانبول. اولین موردش اینه که اگر شما کسی هستید که دائم میخواین به ایران رفت و آمد کنید، شاید ازمیر زیاد براتون گزینه خوبی نباشه. چرا؟ چون توی استانبول روزانه چند تا پرواز هست که میتونید برید ایران و برگردید، ولی توی ازمیر اینطوری نیست و الان که تابستونه هر روز پرواز هست، اما بعدن که میشه زمستون خب هفته 2 بار، هفته 3 بار متفاوته. پس قضیه پرواز یه جورایی ممکنه برای بعضیا که کارشون توی ایرانه و دائم میخوان رفت و آمد کنن یه جورایی مثلا یه چالشی باشه. مورد بعدی، خب اینجا چون تو ازمیر تعداد ایرانی‌ها خیلی کمه، زیاد ایرانی اینجا نیستش، پس شما زیاد رستوران ایرانی یا خوراکی‌های ایرانی اینجا ندارید. یعنی فروشگاهایی که بخوان خوراکی ایرانی بفروشن هستن، مثلا رستوران ایرانی هست، اما خب تعداد محدوده یا اینکه دوره و خیلی از کسب و کارها چون تعداد ایرانی‌ها کمه متاسفانه اینجا بسته میشه. نه که کیفیت نداشته باشه یا حالا هر چیزی، دلیل بسته شدنش اینه که خب تعداد ایرانی‌ها کمه و زیاد استقبال نمیشه. البته ناگفته نماند الان توی خود استانبول هم زیاد ایرانی نیست و حتی من میدونم که تایمی که هم کرونا شد، همین که دیگه شرایط اقامت ها تغییر کرد، خیلی از مثلا رستوران های ایرانی هم بسته شدن. همین چند وقت پیشا که ما رفتیم استانبول توی محدوده‌ای بودیم که می‌خواستیم بریم اصلا اگه بشه پیدا کنیم بریم کباب بخوریم، غذای یعنی بریم رستوران ایرانی. چند تا که سرچ کردیم یه چند جایی برامون آورد، بعد که رفتیم نگاه کردیم دیدیم کلا بسته شده. گفتن و میگفتن که از وقتی که شرایط اقامتی تغییر کرده خیلی از کسب و کار ایرانی‌ها هم جمع شده چون تعداد ایرانی‌ها کم شده، ولی هنوزم توی استانبول پر از رستوران‌های ایرانی و رستوران‌های افغانی. یعنی که مثلا اگه کسی باشید که براتون مهم باشه که یه سری خوراکی‌های ایرانی استفاده کنید، مثل سس و پفک و چیپس و چه میدونم برنج و اینا، توی ازمیر زیاد دسترسی به این قضیه ندارید و توی استانبول خب این دسترسی خیلی بیشتره. مورد بعدی سفارته که شما اگه توی ازمیر زندگی کنید دسترسی به یه سری سفارت ها ندارید، یعنی مخصوصا که سفارت ایران چون قطعا یه تایم ممکنه کارتون بیفته. البته از سفارت میان ازمیر، حالا ماهی 2 ماهی، زیاد تایم مشخصی نداره، وقتی میخوان بیان اعلام میکنن، ولی خب ممکنه شما یه کاری سفارتی داشته باشید و اون تایم سفارت نیامده باشه اینجا و مجبور باشید و برای یه کار برید حالا تا استانبول. چون برای خود ما پیش اومده بود همون 2 سال پیش که من میخواستم اقامتم رو تمدید کنم، به من گفتن که باید برگه عقدنامه بیارید که شما زن و شوهرید و ما اون تایم مجبور شدیم که بریم استانبول یه روزه. هم هزینه داره هم وقتتون گرفته میشه. خب این گزینه است. البته الان خیلی کشورها هست که خب ممکنه به سفارت ایران توش زندگی کنی، به سفارت ایران دسترسی نداشته باشی، مثلا آمریکا، چه میدونم کانادا، ولی خب در مقایسه با ازمیر و استانبول دارم میگم که توی ازمیر که زندگی کنی یا حالا آنتالیا زندگی کنی دسترسیتون به سفارت ایران محدوده. این 3 نکته‌ایه که توی ازمیر که زندگی کنید ممکنه یه ذره براتون چالش ساز باشه. حالا بازم هر کسی شرایط خاص خودشو داره که من میخواستم حتما با شما در میون بذارم. خب این بود ویدیوی مقایسه ازمیر و استانبول. الان شما میتونید بالاخره الان یه اطلاعاتی دارید که بتونید راجبش تصمیم بگیرید که حالا مهاجرت کنید به ازمیر استانبول یا سفر کنید به ازمیر یا استانبول. امیدوارم خوشت اومده باشه. سوالی، پیشنهادی، حرفی، چیزی بود برای من کامنت بذار، من همه کامنت ها رو میخونم. مرسی که تا آخر ویدیو اومدی. تا ویدیوی بعد شاد باشید و خدا نگهدار.